با عرض سلام به شما بینندگان محترم، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه سلامت و تندرست باشید. متاسفانه در طی 1.5 سال اخیر هممون با این بیماری‌های جور و جوری که یهو زندگی همه مردم دنیا رو به هم ریخت، من جمله این بیماری کرونا و این کووید 19، هممون دست پنجه نرم می‌کنیم و خیلی عزیزان جانشون از دست دادن. از متخصصین نظام سلامت هم جای واقعا قدردانی داره که در اون شرایط سختی که هممون از اقوام بیمار خودمون دوری میکردیم، این عزیزان با نهایت تلاش و صبر به ارائه خدمات سلامت پرداختن و از همکاران فیزیوتراپیست هم 10 نفر جانشون از دست دادن که از همینجا باز هم به خانواده هاشون تسلیت عرض میکنم و امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب با مشکلات زیاد و لاکداون ها و قرنطینه هایی که بود، بنده و همکاران گروه فیلمبرداری و ادیتورها و تلویزیون بازم سعی کردیم که این برنامه ها قطع نشه و با تمام سختی ها باز هم برنامه ها رو تقریبا به طور هفتگی برای شما آماده و پخش کردیم که امیدوارم این برنامه هم مورد توجه قرار بگیره. از اونجایی که زندگی ما در طی این 1 سال تحت شرایط خیلی سختی بوده و مخصوصاً فعالیت‌ها و فیزیکی و ورزش‌های خیلی از ماها به خاطر نشستن توی خونه محدود شده، بنده سعی کردم چندین برنامه به خاطر این نوع مشکلات براتون تهیه کنم که میتونید با آرشیو برنامه‌ها رجوع بکنید و با یه سری تمرین‌ها و ورزش‌های خیلی ساده در خونه شما میتونید از خیلی از بیماری‌های دستگاه اسکلت و مخصوصاً بیماری‌های داخلی من جمله بیماری‌های گردش خون، قلب و عروق و همچنین دیابت و کلسترول و غیره جلوگیری بکنید. متاسفانه این نوع بیماری‌ها هیچ علائمی ندارند تا موقعی که به سطح خیلی بدی برسه و اون موقع عوارض و سیمتوم‌هاش دیده بشن دیگه متاسفانه در خیلی از مواقع دیر شده. ولی به خاطر پیشگیری مخصوصا بچه‌ها و مخصوصا افراد مسن خیلی در ریسک بالای بیماری قرار دارن. بچه‌ها به خاطر رشدی که دارن باعث همیشه فعالیت ورزشی و فیزیکی خوبی داشته باشن و افراد مسن هم به خاطر سنشون همیشه از گروه‌های ریسک پذیر بودن و همینجا از شما عزیزان که در این دو قشر سنی قرار دارین تقاضا میکنم که به زندگیتون توجه بکنید، به سلامتیتون توجه بکنید، مقدار فعالیت ها و ورزش های روزانه‌تون همیشه اندازه داشته باشید که یه وقت با پشت گوش انداختن سلامتیتون از جاهای دیگه‌ای و از طرق دیگه‌ای به خطر نندازیم. خب در ادامه همین مباحث بنده همونجوری که عزیزانی که از سالهای قبل برنامه را طی کردن دیدن که 10 برنامه برای سالمندان عزیز تهیه کردم و چون سالمندانم در این شرایط زندگی سختی را طی می‌کنن، امروز هم یک برنامه مخصوص شما عزیزان تهیه کردم و در این برنامه یک مقاله رو برای شما عزیزان مسن ارائه می‌کنم. میدونم که هرچند شماها با برنامه‌هایی که ارائه دادم دیدگاهتون نسبت به نحوه مدیریت زندگیتون فرق کرده، ولی بازم با ارائه شواهد علمی ماها همه میتونیم دیدگاهمون رو بهتر بکنیم و وقتی که مدارکی ارائه داده بشه مردم بیشتر متقاعد میشن که این فعالیت‌ها و تمرین‌ها رو انجام بدن. از اونجا که افراد مسن خب به خاطر این قرنطینه‌ها فعالیتاشون خیلی کم شده و محدود شده، یکی از مشکلاتی که میتونه پیش بیاد افتادن یا افتادگی هست که به اصطلاح انگلیسی میگن فالس پریونشن و 2-3 برنامه هم برای فالس پریونشن داشتم و همونجوری که در برنامه قبلی گفتم بهترین روش برای جلوگیری از افتادن یه سری تمرین ها و فعالیت های فیزیکی و ورزشی هست که خیلی مؤثره. در واقع اون گلد استاندارد فالس پریونشن یک سری تمرین ها و برنامه های ورزشی هست که توسط همکاران فیزیوتراپیست برای شما ارائه داده میشه و مسائل دیگه مثل نور کافی در خونه، توجه به ورود و خروجی درها که لبه بدی نداشته باشه، موقع بلند شدن و نشستن در توالت باعث دستگیری هایی باشه که جلوگیری بکنه از افتادن و همچنین ورود و خروجش ما به قسمت وان حمام یا خود حمام دوش باعث دستگیری باشه به خاطر خیسی و یا از پله پایین بالا رفتن ها خیلی میتونه ریسک بالایی داشته باشه و از همه مهمتر عدم قدرت کافی در مایچه ها و
بیماری هایی در مفاصل شما و یا آسیب های دیگه میتونه ریسک افتادن رو بالا ببره. یه مشکلات دیگه مثل در واقع مسائل بینایی ما هست که میتونه باز هم جلوگیری بکنه یا تأثیر بذاره روی افتادن. به همین خاطر استفاده به موقع از عینک و آزمایش های دیگه برای چشم و یا حافظه بعضیا متاسفانه یادشون میره به خاطر بیماری مثل دایمنشیا که باز اینا هم میتونه برای افتادن تأثیر بذاره. خب برای اینکه این بحث یکم بهتر براتون بشکافم، امروز یه مقاله از یک مجله انتخاب کردم به اسم مجله ژورنال فیزیوتراپی که این ژورنال به طور هر سالی 4 دفعه توسط انجمن فیزیوتراپی انگلیس چاپ میشه که اینم آرمش هست. انجمن فیزیوتراپی انگلیس واقعا بارها بنده برای همکارانم گفتم در حد یک وزارتخونه قدرت و تأثیر گذاری داره. تمام صدها نفر کارمندی که دارن و مدیرانش مرتب در حال لابی کردن در پارلمان و پابلیک هلث و اداره های وزارت بهداشت و غیره و نظام سلامت اینجا مرتب مشغولن تا با ارائه پالیسی های خوب و تأثیرگذاری روی مدیران تصمیم گیرنده در کشور بتونن که مسائل سلامت مخصوصا پیشگیری که فالس پریونشن هم یکی از اون مسائل پیشگیری هست بتونن تأثیرات خوبی برای آینده مردم داشته باشن که از همینجا هم از مسئولین نظام سلامت ما تقاضا میکنم که به انجمنهای فیزیوتراپی و همچنین سایر رشته‌های نظام توانبخشی نظام سلامت اهمیت خاصی بدن و این انجمنها میتونن در ارائه و بالا بردن خدمات با استاندارد بالا نقش بسزایی داشته باشن، چرا که در کشور ما رشته‌های توانبخشی متاسفانه هنوز اون جایگاه اصلی را ندارن در مقایسه با کشورهای پیشرفته مثل انگلیس و آمریکا و کانادا و استرالیا. پس امیدوارم که مسئولین و مدیران این انجمنها با نهایت کوشش و تلاش بتونن این برنامه‌های مختلف و ایده‌ها و دستورالعمل‌ها و گایدلاین‌های مختلف را برای مردم عزیزمان ارائه بدن، بایستی در تلویزیون‌ها تبلیغ بشه، در روزنامه‌ها از این عزیزان استفاده بشه تا سیاست‌های نظام سلامت بر مبنای پیشگیری من جمله برای افراد مسن با استانداردهای روز دنیا هماهنگی داشته باشه و ما بتونیم در طولانی مدت به جای صرف این هزینه مالی برای جراحی و دارو و غیره به پیشگیری هم بپردازیم که خیلی از این مشکلات رو پیشگیری میکنه. خب این مجله فیزیوتراپی که همونجوری که گفتم توسط کمپانی السویر چاپ و منتشر میشه که یک کمپانی هست که تاپ ژورنال ها را منتشر میکنه و ادیتورهای خیلی تاپی داره که از همکاران فیزیوتراپیست بریتانیا هستن. حدود 15 تا مقاله داره که در هر چاپش و برای تمام اعضا فرستاده میشه و دلیلی که این مقاله از اینجا انتخاب کردم برایتون برای اینکه این مقالات اینا خیلی در واقع پیر ریویو شدن و خیلی استاندارد بالایی دارن و امروز یه مقاله را میخوام براتون انتخاب بکنم در رابطه با پیشگیری از افتادن که یک سیستماتیک ریویو هست. همینجوری که میدونیم ما سیستماتیک ریویو گلد استاندارد تحقیقات هست و در اون میان یک سری محققین در 15 تا مقاله مفید رندومایز کنترل تریل رو انتخاب میکنن و بر مبنای داده های اونها میان متوجه میشن که برفرض بله آیا یک برنامه های فیزیوتراپی پیشگیری از افتادن روی افراد مسن تأثیراتی داره و اگه داره چقدر هست، برای چه مدتی میتونه اینا تأثیرگذار باشه. اسم مقالش هست Long Term Follow-up of Exercise Intervention Aimed at Preventing Falls in Older People Living in Community, a Systematic Review and Meta-Analysis. این مقاله توسط خانم دکتر سوزان فنینگان و همکارانش نوشته شده و تحقیقاتش انجام شده که در اینجا به چاپ رسیده. خلاصش رو بنده براتون میخونم که ببینیم در تحقیقات در مورد مسئله افتادگی در افراد بالا چه نظریه هایی دارن و موضوع از چه قراره. اولش ابستراکتشو گفته که میرم به یه سری نکات مهم و کلیدی از این مقاله براتون میپردازم.
خب میگه که افتادگان یکی از مشکلات خیلی مهم در همه کشورها برای همه مردم دنیا هست که معمولاً 30% از مردم بالای 65 سال یک بار در عمرشون میافتن و دلیلی که این اینقدر مهمه در دانشگاه ها اینقدر تحقیق میشه و اهمیت داره به خاطر اینکه وقتی یه نفر مسن میفته به خاطر بیماری های سنی و استئوپروسس و حافظه و غیره یه سری مشکلات ثانوی به وجود میاد که میتونه باعث مرگ این عزیزان بشه. بر فرض یک نفر 75 ساله وقتی رانش میشکنه در سر افتادن یا ضرب مغزی میشه دیگه عوارض جانبیش میتونه خیلی وخیم باشه، از ماها در بیمارستان خوابیدن تا عوارض ثانوی، بیماری های ثانوی که به خاطر این موندن در بیمارستان و غیره میتونه به وجود میاد. به خاطر همین این موضوع همیشه در تمام دانشگاه های دنیا حائز اهمیت بوده و همچنان در همه دانشگاه ها به این موضوع میپردازن و تحقیق میکنن. و میگه دلایل اصلی افتادن هم از عدم فعالیت های فیزیکی هست که الان اشاره کردم براتون و همچنین عدم راه رفتن درست و بالانس نداشتن در افراد مسن. میدونیم که نکته خیلی حائز اهمیتیه. عدم قدرت کافی در مایچه های پاها میتونه دلیل افتادن باشه و همچنین به همین دلایل داشتن یک سری برنامه‌های ورزشی و فعالیت‌های فیزیکی میتونه ریسک افتادن رو در افرادی که سنشون بالا هست خیلی حائز اهمیت باشه و پایین بیاره. خب میگه که در فعالیت‌های فیزیکی بایستی حداقل به اندازه 150 دقیقه در هفته باشن که حدود روزی 25 دقیقه 20 دقیقه در روز میشه دیگه. این حداقل فعالیتی که افراد مسن باید داشته باشن. خیلی تحقیقات میگن بایستی بین 30 دقیقه تا 45 دقیقه ما پیاده روی داشته باشیم، در کنارش یک سری فعالیت های بالانس و مدل های راه رفتن و تقویت مایچه ها و پاها و اندام های پایینی که جلوگیری بکنه از افتادن. و در ادامه میگه که اگه ما به این تحقیقاتی که در مورد افتادن انجام شده نگاه بکنیم، برنامه‌های جلوگیری از افتادن معمولاً حداقل 6 ماه طول میکشن. در واقع چه کار میکنن؟ در مراکز فیزیوتراپیست یا جاهای مختلف میارن همکاران فیزیوتراپیست به مدت 6 ماه این افراد رو به طور خصوصی یا گروهی یه سری تمرین‌ها را بهشون میدن که یا در خونه انجام میدن یا در مراکز هفته میان و 3 روز 4 روزشو در خونه انجام میدن و اینا رو مرتب تحت نظر و کنترل دارن و اثرات این حداقل برنامه 6 ماهی در این مراکز میتونه تأثیرات خیلی بسزایی برای این عزیزان داشته باشه. به هر حال اینا اومدن از نظر متدولوژی بر مبنای یه سری گایدلاین های مثل پریسما که خیلی استاندارد بالایی داره در تحقیقات مقالاتشون رو انتخاب کردن. در واقع این مقاله هم سیستماتیک ریویو هست هم متا آنالایز، اومدن هم به مقالات دیگه نگاه کردن که نتایجشون رو با هم جمع بندی بکنن و خلاصه بندی و همین که آنالایز کردن این داده های این 24 تا مقاله‌ای که در ادامه بهش میرسیم و همچنین اومدن یک سری در واقع کرایتریا برای که این چه مقاله‌ای را در این تحقیقشون بیارن و کدوما رو نیارن که اون هم افراد بالای 65 سال باشه و این تحقیقات که مورد نظر بوده بایستی 12 ماه برنامه چیزیشون رو اندازه گیری کرده باشن که افراد بعد 12 ماه چه نتایجی گرفتن و از نظر اینترونژن هم اومدن به مقالاتی رو انتخاب کردن که اینها حتما یک برنامه تمرینی برای بالانس
تقویت ماهیچه‌های پاها، کوردینیشن و یه سری فعالیت‌های مثل راه رفتن و غیره را مورد مطالعه قرار دارن و مثل تمام تحقیقات دیگه باز یه سری آوتکام میجرهایی داشتن که اینا رو اندازه‌گیری کردن که ببینن کیفیت این مقالاتی که در رابطه با جلوگیری از افتادن بوده در چه حدی بوده. اینم اشاره بکنم که برای این کار اینا اومدن از دیتابیس های خیلی مهم دنیا مثل مدلاین و امبیس و سینهال و پدرو و غیره که اینجا میبینید این دیتابیس ها را سرچ کردن و این مقالات رو پیدا کردن که در نهایت اومدن از این مقالات دنبال 2 تا چیز گشتن. یکی ریت فال، در واقع تعداد افرادی که میتونن در یک مرحله زمانی به طور مثال در 1 سال بیفتن که برفرض در انگلیس یا در این منطقه کنزینگتون در طی 1 سال چند نفر مسن افتادن و یکی هم ریسک فالو که 1 نفر چند دفعه در سال میتونه بیفته، اینم ریسک فال هست. به هر حال اومدن این مقالاتش هم همه در یه جدول آورده که اینجا میبینید. سن بیماران بایستی بین 60 به بالا بوده که اوریج رو میبینیم 80 70 هر مقاله یک سنی داشته و یکم طول زمانی که این برنامه‌های پیشگیری از افتادن رو اندازه‌گیری کرده که تمام مقالاتی که 24 تایی که بوده رو آورده اینجا گذاشته. اینم ادامهشه. در یه جدول دیگه که معمولا سیستماتیک ریویو ها دارن چجوری این مقالات رو پیدا کرده که اینجا میگه اول 515 تا بودن، بعد یه سری را کنار گذاشتن به خاطر مسائل و ایرادایی که داشتن و در نهایت به 24 تا مقاله میرسن که این 24 تا مقاله را اومدن باز یک اکسترنال ریویور، در واقع یک نفر دیگه اومده اینا را چیز کرده که هیچ مشکلی از اون نظر نداشته باشه. به هر حال خیلی استانداردهای خیلی بالایی را رعایت کردن از نظر اینترونشن یا اون متد روش‌های پیشگیری از افتادن هم روی اکسرسایزهای مطالعه کردن که بتونه جلوگیری بکنه از افتادن. به عنوان مثال گفته یا سینگل اکسرسایز بوده، برفرض یک نوع اکسرسایز و یکی مثل راه رفتن برفرض یک گروه انجام دادن، یک سری اومدن روی مالتیپل اکسرسایز برفرض تمرین های مختلف با هم انجام دادن و در نهایت دوریشن آف فالو آپ که در واقع در تحقیقات برفرض میگن خیلی خوب ما این کارا رو انجام میدیم و نتایج اون رو بعد 12 ماه یا 6 ماه مطالعه میکنیم ببینیم که اثرات این کار ما چی بوده که در نهایت اینها دنبال 12 ماه به بالا بودن. یه سری چند تا از این مقالات حدود بعد 24 ماه هم نشون دادن که این برنامه‌های جلوگیری از افتادن تأثیر داره و بایس‌های مقالات رو کاملا در واقع مسائل جانبی که میتونه رو کیفیت و نتایج تأثیر بذاره را مطالعه کردن که تأثیر منفی نداشته باشه و همونجور که گفتم تمرین هایی را که اینا مطالعه کردن یکی تمرین های کمباین بود که از چند تا تمرین مختلف انجام شده بود که متوجه شدن از 18% ارزم به حضورتون که 20%، 9% و در یه سری تحقیقات دیگه که درصدهای مختلفی بوده، اینها در نهایت با هم جمع کردن و به نتایج خیلی خوبی رسیدن و بحث من حالا برای شما عزیزان خسته کننده نشه، میدونم حوصلتون سر میره، ولی به چند تا جنبندی در این مقاله میخوام برسم براتون که تمریناشم اینجا گذاشته، همه رو من براتون عکساشم میذارم. هدف اینه که ببینید دوستان ما بر مبنای شواهد بایستی ببینیم که آیا این تمرینایی رو که ما انجام میدیم مؤثر هستن یا نه و وقتی همچی تحقیقی میاد این مسائل برای ما میگه پس ما بایستی با خاطر جمعی و با آگاهی و با همت کامل این برنامه ها رو انجام بدیم. حالا تمرینایی هم که خیلی حائز اهمیت در نتیجه گیریش اشاره کرده، میگه که
there is evidence that certain type of falls prevention exercise program have long-term effect on falling and these effects might be sustained up to 2 years after an exercise intervention. میگه که شواهد کافی وجود داره که برنامه‌های جلوگیری از افتادن اثرات خیلی طولانی مدتی داره، چرا که قبلا فکر میکردن تا 6 ماه و 1 ساله، ولی این مقاله اومده گفته که تا 2 سال میتونه ادامه داشته باشه. حالا این تمرینات چی هستن؟ مثل راه رفتن روی یک خط صاف، عرضم به حضورتون یه سری نشستن برخاستن ها، یک سری روی پنجه پا بلند شین و بریم پایین و پیاده روی در فضای آزاد، جلوی پله وایسین، پاتون رو بذارین بالا و بیاین پایین، رو اون صندلی که نشستین نیمخیز بشین و دوباره بشین با استفاده از دستگیره ها. این چند تا تمرین ساده بر مبنای این مقالات میتونه بهتون بگه که چقدر تأثیر داره و این در نهایت میگه که این سری تمرین های ساده میتونه 1/3 ریسک افتادن رو پایین بیاره و این یعنی میلیاردها دلار صرفه‌جویی در نظام سلامت، میلیون ها نفر چندین سال طولانی عمر کردن و پیش عزیزانشان بودن و این یعنی جامعه سالم مسن داشتن که امیدوارم شما عزیزان این تمرین‌ها را به طور مداوم انجام بدین، در خونه، در بیرون، در پارک ها بهونه رو کنار بذارین، چرا که یه بار ما به دنیا میاییم و بایستی با همت و آگاهی کامل بتونیم زندگیمون رو طوری برنامه ریزی بکنیم که این یه بار رو و مخصوصا اون 2 دهه آخر زندگیمون رو تا جای ممکن به طور مستقل زندگی بکنیم، نه اینکه رو چرخ مریضی بشینیم و با ویلچریم ور اونور بریم. به هر حال هدف برنامه امروز این بود که شما عزیزان بالای 65 سال به این ورزش ها و تمرین های منزل و بالانس و کوردینیشن و تقویت ماهیچه های پاهاتون اهمیت خاصی بدین تا از مسائل سختی و مشکلات زیادی که توسط افتادن پیش میاد جلوگیری بکنید. امیدوارم که این برنامه هم مثمر ثمر واقع شده باشه. بنده هر از گاهی یکی از این مقالات انتخاب میکنم براتون میخونم، هرچند که پرزنت کردن مقاله بدون پاورپوینت و مسائل مشابه خیلی سخته، ولی خب بنده به همین قدر امیدوارم که شما رو متقاعد کنم که به تمرین و حرکت درمانی روی بیارین و بتونید به زندگی خودتون و اقوامتون شادابی برگردونید. خب در اینجا به پایان برنامه میرسیم. تا برنامه بعد و هفته بعد شما عزیزان به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.